امشب در 24 دیدار مکرون و ترامپ در میانه نگرانی اروپا از نزدیکی کاخ سفید به مسکو. همزمان با حضور رئیس جمهوری فرانسه در واشنگتن، قطعنامه‌های جداگانه اروپا و آمریکا درباره اوکراین با اختلاف بر سر محکومیت روسیه به رأی گذاشته شد. شروع حدس و گمان‌ها به نقش تازه آلمان در اروپا و سرنوشت روابط برلین با واشنگتن بعد از اعلام نتایج انتخابات پارلمانی. صدر اعظم بعدی آلمان میگه اروپا باید از آمریکا مستقل بشه. و ورود تانک‌های اسرائیلی به کرانه باختری بعد از 20 سال. وزیر دفاع اسرائیل گفته نظامیان برای 1 سال در این منطقه میمونند. و ادامه انتقادها در ایران به وعده مقامات برای کمک به بازسازی لبنان. رئیس سازمان امور مالی میگه مالیات مردم در پروژه‌های خارجی هزینه نمیشه. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرهزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. همین الان که برنامه شروع شده، رئیس جمهوری فرانسه در کاخ سفید مهمان دونالد ترامپ رئیس جمهوری آمریکاست تا درباره راههای پایان دادن به جنگ اوکراین گفتگو کنند. تصاویر زنده رو می‌بینید. مکرون نخستین رهبر اروپایی که از زمان بازگشت ترامپ به قدرت با او دیدار می‌کنه. سران اروپایی نگران تغییر رویکرد ترامپ نسبت به جنگ اوکراین و نزدیکی او به مسکو هستند. همزمان در نیویورک در مجمع عمومی سازمان ملل در سومین سالروز حمله روسیه به اوکراین 2 قطعنامه متفاوت درباره این جنگ به رأی گذاشته و تصویب شده. یک قطعنامه مورد حمایت اوکراین و اتحادیه اروپا بود و بر خروج فوری نیروهای روسیه از اوکراین تاکید داشت. در مقابل قطعنامه پیشنهادی آمریکا بدون اشاره به تجاوز روسیه صرفاً خواستار پایان سریع جنگ و برقراری صلح میان دو کشور شده بود. مجمع عمومی سازمان ملل تمامی اصلاحات پیشنهادی اروپا بر قطعنامه آمریکا درباره اوکراین را تصویب کرد، اما آمریکا در نهایت به قطعنامه‌ای که خودش پیشنهاد کرده بود رأی ممتنع داد. همکارم مریم رحمتی از نیویورک و آرش علایی از کنگره آمریکا به ما پیوستند. با مریم شروع می‌کنم. صحنه عجیبی بوده امروز در مقر سازمان ملل، اینطور نیست؟ خیلی همینطوره و خیلی هم سخته که توضیح بدیم که دقیقاً چه اتفاقی افتاد، از بس که این رأیگیری دور از انتظار بود و همچنین نتیجهش میدونیم که 2 قطعنامه، یکی از سوی اوکراین با حمایت از کشورهای اروپایی و یکی هم قطعنامه ایالات متحده آمریکا، یک قطعنامه بسیار کوتاه 3 ماده‌ای امروز در مجمع عمومی سازمان ملل به رأی گذاشته شد، ولی در کل 6 رأیگیری فرداد انجام شد. 2 رأیگیری که رأیگیری بر روی خود این قطعنامه‌ها بودن، 3 رأیگیری بر روی 3 اصلاحیه پیشنهادی از سوی اتحادیه اروپا یا کشورهای اروپایی و 1 اصلاحیه هم که از سوی روسیه پیشنهاد شده بود. 3 اصلاحیه‌ای که از سوی کشورهای اروپایی پیشنهاد شد بر روی قطعنامه ایالات متحده آمریکا تصویب شد با بیشترین رأی مثبت و اعضای مجمع عمومی سازمان ملل رأی مثبت دادند. اصلاحات اعمال شده بر قطعنامه ایالات متحده شامل اضافه کردن اشاره به تهاجم تمام عیار روسیه به اوکراین و تاکید بر صلحی عادلانه و پایدار و همچنین تاکید بر منشور سازمان ملل و همچنین حمایت از حاکمیت، استقلال و وحدت و تمامیت ارضی اوکراین بود که تایید شد که پس از اینکه این اتفاق افتاد و این اصلاحیه ها به تصویب رسیدن، ایالات متحده آمریکا به قطعنامه‌ای که خودش پیشنهاد داده بود رأی ممتنع داد که خیلی از سیاستمداران، دیپلمات‌ها و کارشناسان اینجا در سازمان ملل این رو یک شکست دیپلماتیک بسیار بزرگ برای ایالات متحده آمریکا میدونن و در واقع دارن اینجا در موردش صحبت میکنن که چطور هنوز جامعه جهانی، کشورهای بین‌المللی، علل خصوص کشورهای اروپایی و غربی بر حمایت خودشون از اوکراین ادامه میدن. پس از اینکه ایالات متحده آمریکا مذاکرات صلحی رو آغاز کرد که در این مذاکرات صلح که اولین جلسه‌اش در عربستان سعودی انجام شد، اروپا یا کشورهای اروپایی و اوکراین از این جلسات کاملا کنار گذاشته شدن. خیلی از کشورها در سخنرانی‌هاشون تاکید کردند که منشور سازمان ملل تاکید میکنه که هیچ کشور دیگری حق ندارد که به تمامیت ارضی کشور دیگری دست ببرد. به همین دلیل این اصلاحیه ها در واقع تصویب شدن. همزمان
خود اوکراین هم که یک قطعنامه‌ای رو به رأی گذاشت که تاکید میکنه به خاتمه جنگ و همچنین بیرون شدن نیروهای روسی از اوکراین، در این نشست به تصویب رسید. 98 رأی موافق به دست آورد و نکته قابل توجه در این رأیگیری این بود که ایالات متحده آمریکا در کنار روسیه و کره شمالی به این قطعنامه‌ای که از سوی اوکراین و کشورهای اروپایی پیشنهاد شده بود رأی منفی داد. خیلی از کشورها تعجب کردند از اینکه چطور نام ایالات متحده آمریکا در کنار کره شمالی و روسیه که تهاجم نظامی انجام داده به اوکراین در واقع دیده میشه و این خیلی موضع متفاوتی بود از اونچه که ما در 3 سال گذشته از سوی ایالات متحده آمریکا در کنار کشورهای غربی و اروپایی میدیدیم. اون ائتلافی که ایجاد شده بود در مقابله با روسیه و پوتین، اون رو دیگه به هیچ عنوان نمیشه در مجمع عمومی، در شورای امنیت و در کل در سطح جامعه بین الملل دید. میبینیم که این ائتلاف شکسته شده و ایالات متحده آمریکا کاملا در کنار دیگر سالن ایستاده و بیشتر تاکید میکنه در اینکه بخواد جنگ رو خاتمه بده. به هر حال قرار هستش که همین قطعنامه‌ای که در مجمع عمومی سازمان ملل ایالات متحده آمریکا به رأی گذاشت بعد از ظهر امروز در شورای امنیت سازمان ملل هم به رأی گذاشته بشه، ولی به نظر نمیرسه که اونجا هم به تصویب برسه، به خاطر اینکه فرانسه و بریتانیا که عضو دائم شورای امنیت هستن حق وتو دارن و به این قطعنامه رأی مثبت نخواهند داد. آرش، و طبیعتا فقط در صحنه بین‌المللی نیستش که موضع آمریکا در مقابل جنگ روسیه و اوکراین تنش آفرین شده و اختلاف برانگیز در داخل کنگره هم میدونیم که شاید برخلاف بعضی دیگر از سیاست‌هایی که آقای ترامپ که جمهوری خواهان یک صدا هستند، در مورد اوکراین به نظر میرسه که اختلافات کم نیست و میتونن اظهار نظراشون هم عنوان بکنن. ببین، به خبرش بپردازیم. الان امانوئل مکرون اولین رهبر اروپایی است که با آقای ترامپ دیدار می‌کند. پس از اینکه آقای ترامپ چند ملاقات دیگر داشته است و تیمشون و قبل از اینکه اصلا اروپایی‌ها بخواهند تصمیم بگیرند که قدم بعدی چیست، امریکا تصمیم گرفت که با روسیه دیدار داشته باشد. بعضی‌ها اینجا در واشنگتن منتظر بودند که مثلا برن به یک جایی که دوست آقای پوتینند، مثل مجارستان، برن پیش ویکتور اوربان. خیر، آقای ترامپ گفت در ریاض باید برگزار بشود. و الان یه سری از تحلیلگرایی که مثل دکتر جورج فریدمن که سالها دهه هاست کتاب‌های ژئوپلیتیک می‌نویسن، کتاب‌های مثل The Next 100 Years، مثل فلش پوینت، مثل America's Secret Wars، ایشون بیش از 2 دهه است که هر چی در زمینه ژئوپلیتیک گفته است آقای دکتر جورج فریدمن درست از آب درآمده است. و ایشون میگوید انقدر سریع آمریکا و روسیه دارن به هم نزدیک میشون واضحا که شاید حتی خود جمهوری خواهان هم اینجا انتظارشون نداشتن. یادمون نره آقای ترامپ میگفت میخواد جنگ اوکراین رو در 24 ساعت تموم بکند. فعلا حالا 1 ماه از رئیس جمهوری ایشون گذشته است، ولی خیلی سریع دارد این داستان تغییر میکند. لحن مقامات آمریکایی دارد شبیه لحن مقامات روسی میشود. ما میشنویم در روسیه دارن به شدت تکرار میکنن هر گفتگوهای آقای ترامپ. همین هفته پیش من کاخ سفید بودم، 2 تا خبرنگار روس اونجا بودن. من خودم میپرسیدم فرانسوی ها کجان، آلمان ها کجان، اینا چرا هیچ وقت نیستن؟ حتی اوکراینی ها که بخوان رئیس جمهور آمریکا، چطور روس ها به محض اینکه احساس کردن که یک تغییر داره صورت میگیره خبرنگارشون فرستادن کاخ سفید و کاخ سفید هم با آغوش باز اینها رو استقبال میکند. و الان امانوئل مکرون آمده است با آقای ترامپ صحبت بکند. واقعیت این است که فرانسوی ها بارها قول داده بودن و حرف زده بودن راجع به اینکه میخواهند سرباز بفرستن اروپا یا حتی یه سری از تسلیحات نظامی رو که خیلی پیشرفته است به اوکراین بدن، ندادن. همش در حد حرف باقی مانده است. و الان سران اتحادیه اروپا همین چند هفته پیش یک جلسه‌ای داشتن، گفتن در مورد اینکه بخوان از اروپا دفاع بکنن ابتدا باید یک صندوقی به وجود بیارن، همه این کشور اروپایی 700 میلیارد یورو بریزن توش. هنوز که این صندوق تصویب نشده است، یعنی در حد حرف هم باقی مانده است. اگر آقای مکرون الان آمده است و آقای کیر استارمر نخست وزیر انگلستان پنجشنبه میاد کاخ سفید، اگر تا اون موقع پول رو نریخته باشن در اون صندوق، تحلیلگران در واشنگتن میگن آقای ترامپ اصلا اینا رو تحویل نخواهد گرفت، چون اهرم فشاری ندارد اروپا. نکته آخری هم که آقای دکتر جورج فریدمن هم بهش اشاره کردن و خیلی جالب هست
این است که الان معنی بیشتر پیدا می‌کند صحبت‌های آقای ترامپ در مورد غزه. یعنی وقتی ماشو بگذاریم آمریکا، روسیه و عربستان و سعودی، اینا سه تا کشور بزرگترین تولید کننده نفت در دنیا هستند. آینده اقتصاد نفتی دنیا رو این سه تا کشور میتونن تایید کنن و اتحادیه اروپا هیچ اهرم فشاری ندارد روی این سه تا کشور. نه تنها اهرم فشار ندارد بلکه محتاجشون هم هست. و آقای دکتر فریدمن هم گفت که برای اولین بار در 500 سال اخیر است که سرنوشت اتحادیه اروپا خارج از مرزهای اتحادیه اروپا رقم خواهد خورد بدون اینکه اروپایی‌ها بتوانند تأثیری داشته باشند، مگر اینکه این حرفایی که تا حالا مکرون زده است، کیر استارمر زده است، آلمان هایی که میگویند ما باید مستقل شیم، واقعا اگر از همین الان انجام بدهن، اون وقت ممکن است سر این میز مذاکره به عنوان یکی از طرف‌ها بتونن بنشینن. ولی تا وقتی که اتحادیه اروپا به اون سمت نرود، به نظر میاد اصلا آقای ترامپ تصمیم گرفته است نه تنها در مورد اوکراین صحبت بکند با روس‌ها، بلکه اونجوری که آقای دکتر فریدمن میگفت در مورد سرنوشت غزه، در مورد آینده خاورمیانه با روس‌ها صحبت کنند. اونجا هم اگه یادتون باشد هر وقت آمریکا می‌خواست پیغام و پسخوان به جمهوری اسلامی بفرستد، قبلا وزرای خارجه اروپایی رو میفرستاد، مثلا جک استرا رو میفرستاد دوره خاتمی، یا آلمان‌ها یا فرانسوی‌ها. فردا قرار سرگئی لاوروف برود تهران، در حالی که روس‌ها قبل از انگلیسی‌ها، قبل از فرانسوی‌ها، قبل از آلمان‌ها با آمریکایی‌ها نشستن سر میز. و اگر فردا آقای لاوروف یک پیامی ببرد به تهران از طرف واشنگتن، میشه اون وقت گفت که کاملا 180 درجه ورق برگشته است. ممنونم از هر دو شما. آرش علایی در کنگره و مریم رحمتی از مقر سازمان ملل متحد در نیویورک. تصاویری که می‌دیدید در گوشه سمت چپ تصویر زنده بود از داخل کاخ سفید، جایی که رؤسای جمهوری فرانسه و آمریکا دیدار می‌کردند. امانوئل مکرون رئیس جمهوری فرانسه گفته او و دونالد ترامپ درباره صلح طولانی مدت در اوکراین گفتگو می‌کنند. هدف مشترک ما به وضوح ایجاد صلحی منسجم و طولانی مدته. این چیزیه که ما در موردش گفتگو خواهیم کرد، چون من برای شجاعت و مقاومت مردم اوکراین احترام زیادی قائلم. رسیدن به صلح هدفی مشترک میان ماست، اما همزمان از ضرورت وجود تضمین‌ها و صلح پایدار برای تثبیت اوضاع کاملا آگاهیم. آرام حسامی، استاد علوم سیاسی کالج مونتگومری از مریلند با ماست. آقای حسامی، این طبیعی هستش که وقتی دولت‌های جمهوری‌خواه دموکرات روی کار میان، بعضی سیاست‌های ایالات متحده تغییر بکنه، از جمله سیاست‌های خارجیشون. اما بعضی از این سیاست‌های کلان خارجی به نظر می‌رسید که خیلی ریشه دوونده بودن در به خصوص روابط حسن با اروپای غربی بعد از جنگ جهانی دوم. مثلا در مورد حمایت آمریکا از ناتو و کشورهای متحدش در این اتحاد در مقابل روسیه شک و تردید زیادی وجود نداشت. الان به نظر میرسه که کل این ساختار داره تا اندازه متزلزل میشه. در آلمان میبینیم که دولت جدیدی که روی کار خواهد آمد میگه که باید از آمریکا مستقل بشیم. آقای مکرون در واشنگتن داره چانه زنی میکنه با آقای ترامپ و نگران هست چه اتفاقی واقعا داره میفته. این تغییر رویکرد از کجا ریشه میگیره؟ با سوالای سخت از من میپرسید، ولی من جواب کوتاه همون اینجوری میدم. ببینید، پدیده جهانی شدن و چالش‌هایی که دنیا باش روبرو هست کشورها رو مجبور کرده واکنش‌های متفاوتی نشون بدن. از یه طرف میتونن برن طرف در حقیقت یک قطبی کردن. بحث زیاد بوده که بعد از فروپاشی اتحاد جماهیر شوروی چه اتفاقی افتاد. یعنی یک قطب از بین رفت، یک قدرت هایپر پاور یا قدرت بلا منازع یا سوپر پاور ابرقدرت میتونه جایگزین این بشه و بعد از 11 سپتامبر این مسئله یک قطبی شدن واقعا به چالش کشیده شد. چون اگر 11 نفر میتونن بیان مراکز قدرت آمریکا رو اینجوری نابود کنن، مسئله یک قطبی بودن مطرح نبود و در جستجوی فارین پالیسی، یعنی در حقیقت سیاستگذاری خارجی آمریکا بود. اما مسئله کووید و جهانی شدن به طور کلی، مسائل پولی، مسائل ارتباطات بین کشورها و بین ملت‌ها و بین افراد، همه رو به چالش کشیده. یعنی یک به نظر من دوره گذاری است که دنیا نمیدونه چجوری با این روبرو بشه. بعضی از کشورها این جهانی شدن رو میپذیرن، به طرف چند قطبی میرن. بعضی از کشورها یا بعضی از ادمنستریشن و دولت‌ها به طرف تک قطبی و راستگرایی و در واقع
پروتکشنیسم، محافظت و پاسداری از مرزهای خودشون میشن. این پیام یا پیغام یا شعار اول آمریکا و این تفاوتی که الان شما بهش رجوع کردید یا بیان کردید حاکی از این است که یک دولتی سر کار هست در آمریکا که اول آمریکا رو بسیار جدی داره میگیره و یه پیامی داره میده. اما تو این یه چیز دیگه هم مستتر هست و اون این که در بعد جنگ جهانی اول و دوم مخصوصاً یک اتحادی درست شد راجع به گسترش دموکراسی و سازمان‌های دموکراسی محور یا مردم سالاران محور و از جمله خود شعار دموکراسی مهم بود. اما اگر فقط بحث بریم طرف قدرت که قدرت حرف اول رو میزنه، بعد این کارای دولت ترامپ بیشتر مشخص میشه که اونجایی که قدرت هست ما بریم ببینیم چی کار میتونیم بکنیم. و من خیلی مخالفم با این حرف که آمریکا یا اروپا نمیتونه کاری کنه یا مثلا کشورهای دیگه، نه تنها چین، نه تنها اروپا یا اتحادیه اروپا، بلکه مثلا سازمان ملل هم کاری نمیتونه بکنه. ببینید 70 سال هست، اگر برگردیم جنگ جهانی اول بیش از 100 سال هست که سازمان‌های درست شده که این کارا رو داره. ممکنه نتونه از هر خشونت یا توحشی جلوگیری کنه، ولی یک نظامی درست کرده که معامله و صحبت و برقراری صلح در دستور کارشه و این یک طرفه و یک جانبه امکان پذیر نیست. شاید اتحادیه اروپا با اون صحبتایی که من میبینم از آلمان، از ماکرون، از فرانسه، از انگلیس میبینم، یک قطب این جهان چند قطبی اتحادیه اروپا میشه که الان دیگه با دولت ترامپ زاویه داره. یه چیز دیگه من اضافه کنم، تمام دنیا میدونن که سیاستگذاری آمریکا 4 سال همونجوری که دیدید ممکنه کن فیکون بشه، از این بر به اون بر بشه، ولی کسایی مثل پوتین، مثل شی، مثل کشورهایی که در واقع یا توتالیترن یا اقتدارگران مثل ایران بلند مدت میگن خب این ادمنستریشن، این دولت میاد و میره، ما کار خودمون رو میکنیم، برنامه بلند مدتی دارن. من فکر نکنم مسئله اتحادیه اروپا و تخاصم و تهاجمی که روسیه نشون داده بی جواب بمونه از طرف اتحادیه اروپا. و این درسته وضع اقتصادی اروپا مثلا آلمان، انگلیس همچین زیاد خوب نیست، ولی مسئله اوکراین یک مسئله حیاتی و امنیتی برای غرب اروپا و حتی شرق اروپا. من این اتحاد رو میبینم که ممکنه شکل بگیره. آقای حسامی با ما بمونید. همین حین صحبت‌های ما رؤسای جمهور فرانسه و آمریکا هم دارن صحبت میکنن و همکاران من سعی میکنن که بخشی از گفته‌های اونها رو ترجمه بکنن. میخوام بخشی از صحبت‌های آقای ترامپ رو بشنویم که این دیدارش با امانوئل مکرون در پاسخ به رسانه‌ها گفته کار روی دستیابی به توافق با اوکراین درباره بازپرداخت حدود 350 میلیون دلار پول کمکی واشنگتن به کیف جریان داره و دو طرف به گفتگو خیلی بهش نزدیکن. به نظر می رسد که به توافق خیلی نزدیکیم. کار روی آن جریان دارد. فکر می کنم که نزدیک به توافقی هستیم که در آن پولمان را به مرور زمان پس بگیریم. اما این توافق به نظر من برای اقتصاد و کشورشان بسیار سودمند است. می دانید مسئله 350 میلیارد دلار پول است. چگونه به این رقم رسیدیم نمیدانم. ولی این مبلغ پول بسیار زیادی است. مقدار زیادی سرمایه گذاری شده و ما هیچ دستاوردی از آن نداشتیم. تقصیر دولت بایدن بود. آقای حسامی چقدر فکر میکنید که واقعا رویکرد آقای ترامپ سر همین حساب و کتاب‌ها و هزینه‌هایی است که آمریکا برای دفاع از متحدان اروپایی داره میکنه، یا در یک تصویر بزرگتر میشه این احتمال رو مطرح کرد که واقعا آمریکا شاید امید داره تا اندازه روسیه رو دوباره با هر کجدار و مریضی بیاره زیر چتر غربی‌ها در دنیایی که ممکنه 10 سال 15 سال دیگه با چینی‌ها روبرو بشن؟ بله خب اینم جالبه. ببینید مسائل اقتصادی و سیاسی، حتی کشورداری، فقط مسئله اقتصادی نیست. آمریکا یک سرمایه‌گذاری بسیار کلانی از بعد از جنگ جهانی دوم با اون برنامه مارشال پلان انجام داده در اروپا که جلوگیری کنه از در واقع استالینیسم و هیته قدرت اتحادیه جماهیر شوروی رو مهار کنه لااقل. و اینا یک شبه به وجود نیامده. مسئله پول ساختن نیست از این معاملات. همونجوری که دموکراسی سازی خرج داره، همونجوری که جامعه مدنی ساختن خرج داره، این مسئله نیست که ما ببینیم چه چیزی واسه آمریکا پول میاره، چه چیزی مجبور آمریکا پول خرج کنه. اقتصادی که 27 تریلیون دلار قوی هست، این پولا واقعا زیاد واسش مهم نیست. ولی مسئله پاپولیسم
و عوام فریبی به نظر من اینجا مطرحه که من که گفتم منافع آمریکا رو حفظ میکنم، این پولا رو ما خرج کردیم، دستاوردی نداریم. دستاورد این است که برای اولین دفعه بعد از جنگ جهانی دوم یک کشور مستقل به یک کشور مستقل ایندیپندنت دیگه حمله کرده و مسئله دموکراسی و دموکراتیزیشن یک ارزش والایی است که هم اروپایی‌ها هم آمریکایی‌ها اینو متوجه میشن. اشاره شد به یک پارچه بودن جمهوری‌خواها. ببینید اونایی که جمهوری‌خواهای قدیمی هستن، مثل اونایی که رونالد ریگان رو به عنوان سمبل جمهوری‌خواهی و اینی که محکم جلوی اتحاد جماهیر شوروی وایساد و به عبارتی باعث فروپاشی اتحاد جماهیر شوروی شد، یک بخش از محافظه‌کاران هست. یک بخشش هستن اونا نئو کانسرواتیو هستن، محافظه‌کاران نو هستن که اونا هم با زاویه دارن. اونا میگن بایستی پول و اقتصاد و امنیت و امکانات آمریکا در گسترش دموکراسی استفاده بشه، حتی به جنگ بریم تا بتونیم دموکراسی رو جایگزین کنیم. اما این قسمت بخشی از ترامپی ها که حالا کانسرواتیو و محافظه‌کاران هستن این رو باور ندارن. این مسئله شعار آمریکا اول آمریکا با همه اینا زاویه داره و من فکر نمی کنم با اون تکروی به جایی برسن، نه در جامعه بین المللی و اروپا، نه در خاورمیانه و حتی در خود آمریکا. این معضل بزرگی است و چالشی است برای اون مسئله که من گفتم مسئله جهانی شدن. یا شما رو میتونه وارد برگزیت هم همین بود، وقتی انگلیس خارج شد واکنشی که به جهانی شدن دارن از نظر اقتصادی و امنیتی ممکنه نیروهای محافظه‌کار و عوام فریباران رو سر کار بیاره. ممنونم از شما. آرام اسامی، استاد علوم سیاسی کالج مونتگومری از مریلند. با پیروزی ائتلاف محافظه‌کاران مسیحی در آلمان و هموار شدن راه صدراعظمی فریدریش مرتز، او گفته اروپا باید از آمریکا مستقل بشه. آقای مرتز در عین حال در مورد سرنوشت پیمان ناتو گفته در نشست بعدی ناتو تصمیم گرفته میشه که آیا این پیمان در شکل فعلی ادامه پیدا بکنه یا اینکه اروپا توان دفاعی مستقلش رو به سرعت توسعه بده. او گفته به دنبال روابط خوب با واشنگتن، اما برای بدترین سناریو هم آماده است. همونطور که همیشه اتفاق میفته، شما همیشه باید برای بدترین سناریوها آماده بشین. اگه شعار کسانی که در آمریکا میگن آمریکا رو دوباره قدرتمند میکنن پیروز بشه، وضعیت دشوار میشه. اونا در واقع دارن آمریکا رو تنها میکنن. اما من همچنان امیدوارم که ما در حفظ روابط فراتلانتیک موفق بشیم. همونطور که گفتم این به نفع هر دو طرفه. واضحه که ما اروپایی‌ها حالا باید بتونیم خیلی سریع عمل کنیم. اروپایی‌ها باید توانایی دفاعیشون رو خیلی سریع سازماندهی کنن. این موضوعی که در هفته‌های آینده اولویت مطلق داره. Absolute Priorität hat in den nächsten Wochen. محمد قائدی، مدرس روابط بین الملل در دانشگاه جورج واشنگتن از واشنگتن و مهران براتی، کارشناس روابط بین الملل از برلین با ماست. آقای براتی، آیا شاهد یک فصل جدیدی در روابط آلمان و شاید در تصویر بزرگتر اروپا و ایالات متحده آمریکا هستیم بعد از روی کار آمدن آقای ترامپ؟ بله همینطور هست. خب آقای ترامپ سیاست رو میتونیم بگیم ترک کرده، جایگاه ابرقدرتی آمریکا رو، و این مسئله امریکا فرست مسئله کاملا جدی است. آمریکا میره به سوی یک سیاست ناسیونالیستی و میتونیم بگیم که دوری گزینه از اون وضعیتی که تا به حال داشته. خب این در مورد آلمان معنیش این هست که تا به حال آمریکا خواسته از کشورهای اروپایی از جمله آلمان که 5% از درآمد از تولید ناخالص ملیشون رو برای تسلیحات ارتش به کار ببرن. الان آلمان در حد 2%. 5% عدد خیلی خیلی بزرگیه. ما اگر تولید ناخالص ملی آلمان در سال 2024 چیزی در حدود 4310 بوده، از این طبق قانون اساسی آلمان میتونه فقط 0.35% تولید ناخالص ملی رو از بازار سرمایه قرض بگیره. آلمان این کارو کرده، الان بدهی 150 میلیاردی به بازار سرمایه داره. الان در حالی که باید چیزی در حدود 200 میلیارد برای طبق اون مسئله 5% باید جدید
خزینه بگیره، از بانک، از بازار سرمایه قرض بگیره، به اضافه مخارج دیگری که مربوط به اوکراین میشه. خب این ممکن نیست بدون تغییر قانون اساسی آلمان. قانون اساسی آلمان هم میگه، همونطور که عرض کردم 0.35% تولید ناخالص ملی میتونه قرض بکنه و نه بیشتر. خب قانون اساسی رو بخوان عوض کنن احتیاج به این دارن که الان رأی 2/3 رو حزب دموکرات مسیحی و سوسیال دموکراتان ندارن، باید رأی یک حزب دیگری رو داشته باشن. این حزب در شرایط جدید حزب چپ هست، چیزی در حدود 8.5% رأی آورده. حزب چپ در مورد مسئله اوکراین همراهی میکنه، ولی در مورد مسئله پیمان آتلانتیک شمالی و ازدیاد مخارج تسلیحاتی همکاری نخواهد کرد. بنابراین سیاست خارجی در آلمان در وضع شکننده است و ما چطور از این وضع بیرون بیاد مقدار زیادیش مربوط به این میشه که آیا دولت ترامپ حاضر میشه با اروپایی‌ها کنار بیاد و فعلا از این دوری گزینیش از موضع ابرقدرتیش این رو فعلا مسکوت بذاره یا نه. آقای قائدی، آقای براتی به ملیگرایی در آمریکا اشاره کرد، ولی میدونیم که ملیگرایی در دنیای جدید بسیار متفاوت است با ملیگرایی در قاره کهن و خب تاریخ تلخی هم اروپایی‌ها تجربه کردن و در این حال به نظر میرسه که یک جنبش ملیگرایی هم و شاید راست افراطی در اروپا هم داره شعله‌ورتر میشه. همین پیروزی قابل توجه آلترناتیو برای آلمان یا AFD از 10% رسیدن به تقریبا 20% دومین حزب پیروز در این انتخابات هستن. خیلی نگرانی ها رو به نظر میرسه که نه تنها در آلمان بلکه در کل اروپای قاره‌ای بالا برده در مورد افراطیگری و احتمال قدرتمندتر شدن احزاب دست راست افراطی. درود به شما مخاطبین برنامه. همونطور آقای براتی درست میگید، اما ملیگرایی که در گذشته بوده تفاوتی که با الان داره اینه که الان دیگه نقش به نظر میاد ایدئولوژی‌های چپ و راست اونقدر مطرح نیست که صحبت از منافع اقتصادیه. ببینید آمریکا یک در واقع منطقه روشنی توسط ترامپ مطرح شده. این منطقه روشن حول این موضوعی که میگه من 820 میلیارد دلار دارم بابت هزینه‌های ناتو پرداخت میکنم. البته این پولی نیست که آمریکا پرداخت کنه، آمریکا داره این رو هزینه‌های دفاعی خودش میکنه که نزدیک به 4% تولید ناخالص در واقع داخلی یا GDP آمریکاست، در حالی که تمام کشورهای اروپایی عضو ناتو کمتر از 380 میلیارد دلار هزینه بودجه‌های دفاعیشونه، یعنی کمتر از نصف آمریکا. این عدد رو داشته باشیم. یک عدد دیگه هم هست، این که اروپایی‌ها دارن نزدیک 1 تریلیون دلار از چین واردات انجام میدن، در حالی که وارداتشون از آمریکا نزدیک به 400 میلیارد دلاره و صادراتشون با آمریکا نزدیک به 600 میلیارد دلاره. یعنی باز اینجا یک کسری تراز تجاری بین آمریکا و اروپا در حد 200 میلیارد دلار وجود داره. این منطقی که آقای ترامپ ازش صحبت میکنه اینه که چطور باید آمریکا هزینه‌های دفاعی بالایی از جیب رای دهنده آمریکایی بده و این هزینه برای امنیت اروپا هم هست، اما اروپایی‌ها ترجیح میدن که در واقع دولت رفاه رو هزینه کنن و اگر وارداتی میخوان داشته باشن این واردات هم از چین باشه. این یکی از اون اختلاف نظرهاست و باعث شده که شکاف‌ها بین آمریکا و اروپا بالا بره، اما اروپایی‌ها هم درونشون شکاف‌های بسیار زیادی وجود داره که در انتخابات دیروز مشخص شد. یعنی اگر نگاه کنیم به سیاست داخلی آمریکا می‌بینیم که هم راست افراطی بالا اومده، هم چپ‌ها در آمریکا تونستن کرسی‌هاشون رو در واقع بالاتر ببرن، نزدیک 65 کرسی تونستن چپ‌ها بگیرن. این نشون میده که این اختلافات و شکاف‌ها بر سر سیاست داخلی، سیاست‌های امنیتی در اروپا هم داره تقویت میشه و اگر که بخوام رو خود آلمان تمرکز کنیم، من پازل بسیار پیچیده‌ای رو در آلمان می‌بینم. یعنی از یک طرف تمام احزابی که بالا اومدن اینها سیاست‌های سختگیرانه‌ای نسبت به مهاجران دارن، اما در این حال رشد اقتصادی آلمان در 2023 بر اساس آمار دولتی آلمان منفی بوده، در حالی که آلمان‌ها نیاز دارن برای رشد اقتصادیشون مهاجرین رو بیارن. یا اینکه مثلا تورم در آلمان در 2023 نزدیک به 6%، 5.9% بوده. اگر که بخوان اعداد بیشتری رو برای در واقع موضوع امنیتشون و مسائل نظامیشون خرج کنن، این باعث میشه که مالیات‌های بیشتری رو بخوام بگیرن و این مالیات‌های بیشتر میتونه به گسترش این شکاف، یعنی بالا اومدن بیشتر چپ‌ها و بالا اومدن بیشتر احزاب راست هم بیانجامه و این باعث میشه که مسائل آلمان بسیار مسائل پیچیده‌ای باشه. ممنونم از هر دوی شما آقایون. محمد قائدی، مدرس روابط بین الملل در دانشگاه جورج واشنگتن
و مهران براتی، کارشناس روابط بین‌الملل از برلین. بنا به گزارش‌ها برای نخستین بار در 20 سال گذشته ارتش اسرائیل تعدادی از تانک‌هاش رو در مناطقی از کرانه باختری مستقر کرده تا از بازگشت ساکنان این نقاط به خانه‌هاشون جلوگیری کنه. این اقدام همزمان با تشدید عملیات نظامی اسرائیل در مناطق فلسطینی نشین و افزایش شمار آوارگان این منطقه انجام شده. وزیر دفاع اسرائیل هم تاکید کرده نیروهای این کشور حداقل 1 سال در کرانه باختری خواهند ماند و مأموریتشون جلوگیری از بازگشت این عده از ساکنان کرانه باختریه. مهرداد فرهمند، تحلیلگر مسائل خاورمیانه از استانبول با ماست. آقای فرهمند، اول جغرافیایی ازتون بپرسم، منظورشون از بازگشتشون از کجاست؟ آیا از سمت اردن؟ خیر، منظور در داخل کرانه باختریه. این 3 اردوگاهه که ساکنانش ناچار شدن این اردوگاه رو ترک بکنن، در داخل کرانه باختری برن به جاهای دیگه‌ای در کرانه باختری، وگرنه معمولا کسانی که در اردوگاه ها ساکنند از کرانه باختری اصلا نمیتونن خارج بشن که بخوان به اردن یا جای دیگه برن. در نتیجه یک در واقع آوارگی داخلی است در داخل کرانه باختری. این توضیح من بدم که اون جاهایی در سرزمین های فلسطینی که بهشون اردوگاه گفته میشه، اینها جاهایی است که فلسطینیانی که چه در جنگ 1948 1967 آواره شدن از جاهایی که الان یعنی محل سکونت اصلیشون جایی است که الان خاک اسرائیله و آنها از اونجا آواره شدن، رفتن در اردوگاه‌ها ساکن شدن که البته این اردوگاه اول خیمه بوده و شهرک تبدیل شده و اینها پایین‌ترین طبقه از جامعه فلسطینی رو تشکیل میدند از لحاظ نحوه برخورد اسرائیل با اونها. یعنی اونها اصلا حق خارج شدن از کرانه باختری رو ندارند. بقیه ساکنان کرانه باختری تحت شروطی میتونن که از کرانه باختری خارج بشن، ولی اینها فقط در داخل کرانه باختری حق رفت و آمد دارن. آقای فرهمند، نمیخوام تئوری توطئه مطرح کنم، ولی ممکنه یک نفر وضعیت غزه رو ببینه به خصوص حرفایی که رئیس جمهوری آمریکا در مورد انتقال ساکنان اونجا زده و بعد اون رو بذاره در کنار یورش تانک‌های اسرائیلی به کرانه باختری و این تصور ایجاد بشه که آیا اسرائیل به دنبال افزایش بیشتر سرزمینی هست در اون اقلیم و شاید اصلا خارج کردن کامل فلسطینیان چه از غزه چه حتی از کرانه باختری. چنین نتیجه گیری تئوری توطئه نیست، بلکه به نظر میرسه که همینطور هم باشه. آقای نتانیاهو در دوره قبلی که آقای ترامپ رئیس جمهور بود این قصد رو داشت که مناطق یهودی نشین داخل کرانه باختری رو منضم بکنه به خاک اسرائیل، در واقع بخشی از کرانه باختری، بخش بزرگی از کرانه باختری رو دوباره اشغال کنه و حتی حاکم بشه، مالک بشه. و الان که دوباره آقای ترامپ سر کار اومده، کاملا واضحه که آقای نتانیاهو تشجیع شده برای اینکه این طرح خودش رو پیش ببره و الان پیش‌بینی‌هایی که میشه همینه، این هستش که اینجا فلسطینیان باید که در مرحله بعدی بیان و بر سر کرانه باختری هم مانند حماس در غزه دست وارد مذاکره و معامله با اسرائیل بشند و خب این البته تیغه دولبه است. یعنی از سوی خب آقای نتانیاهو داره میبینه که باد موافق به بادبان کشتیش وزیده، الان دیگه هر کاری بخواد بکنه با فلسطینیان هیچ اعتراضی از آمریکا نخواهد دید، بلکه تشویق هم خواهد شد. در نتیجه داره اون طرحهایی رو که آرزوهایی که در سر داشت داره به پیش میبره در مرحله اجرا. از طرف دیگه غزه هم که وضعیتی پیدا کرده که در واقع فلسطینیان در ضعیف‌ترین وضعیت خودشون رسیدن و احساس میکنه که هر چه فشار رو بیشتر بکنه روی فلسطینی‌ها الان میتونه این فشار رو افزایش بده و کار رو به جایی برسونه که سرانجام فلسطینی‌ها و همچنین دولت‌های عربی که خودشون رو حامی فلسطینیان میدونن بیان و رضایت بدن به بخش حداقل برخی یا بخش مهمی از خواسته‌های آقای نتانیاهو. ولی لبه دیگر این تیغ اینه که بله بفرمایید. ببخشید فکرم جملتون تمام شد. می‌خواستم اینو ازتون بپرسم که آیا این جغرافیا اما خطرناکتر نمیتونه باشه برای اسرائیل از غزه، برای اینکه غزه بالاخره مرزهای کاملا بسته‌ای داشت در مقابل اسرائیل، اما کرانه باختری تنیده است در سرزمین اصلی اسرائیل. بعضی از فلسطینیان تا حدودی رفت آمد دارن اونجا، خود مناطق اسرائیلی نشین هست در داخل بخشی از سرزمین‌های فلسطینی در کرانه باختری. اگر تنش اونجا بالا بگیره خیلی مخاطره آمیزتر از خود غزه نمیتونه باشه؟
مخاطره آمیزتر به اون معنا خیر، به خاطر اینکه فلسطینی‌ها در کرانه باختری مانند حماس در غزه به اون اندازه مسلح نیستند. سلاح اونجا وجود داره ولی اصلا قابل مقایسه با توان تسلیحاتی در غزه نیست. گروه‌های مسلح خیلی شمارشون کمه در کرانه باختری و دسترسی به راکت و جنگ افزاری که بتونن باهاش خاک از اسرائیل رو تهدید بکنند نیست در کرانه باختری و این کار رو آسون میکنه. یعنی ما یک سری نیروی افراد پیاده‌ای داریم در کرانه باختری، در واقع نیروی شبه نظامی وجود نداره، بلکه با همین از فلسطینیان کسانی ممکنه باشن که دسترسی به سلاح سبک داشته باشن، ولی در مقابل اونها باز چیز دیگری که کار اسرائیل رو ساده‌تر میکنه اینه که در سرتاسر کرانه باختری شهرک‌های یهودی نشین پراکندن. این یهودی‌ها این شهرک‌ها مسلحند، همه آموزش دیده نظامی اند و در همین دوران جنگ غزه هم اینها همیشه در حال جنگ بودند با ساکنان کرانه باختری. توانشون هم بیشتره، ارتش اسرائیل هم پشتشونه، تعداد زیادی از افراد رو هم در کرانه باختری همین شهرک نشینان یهودی کشتن. ممنونم از شما. مرداد فرهمند، تحلیلگر مسائل خاورمیانه از استانبول با ما. همزمان با موج تازه انتقادها به ادامه کمک‌های مالی تهران به گروه‌های نیابتی از جمله حزب الله، محمد باقر قالیباف رئیس مجلس ایران دوباره تاکید کرده بازسازی کشور لبنان باید هر چه زودتر شروع بشه. آقای قالیباف در دیدار با نخست وزیر لبنان بر ضرورت آغاز این همکاری‌ها برای بازسازی لبنان صحبت کرده. در همین حال در واکنش به انتقادها، رئیس سازمان امور مالیاتی گفته مالیات‌های دریافتی از شهروندان برای پروژه‌های خارج از کشور هزینه نمیشه. او گفته که در طرح جدید با نام نشاندار کردن مالیات مردم میتونن محل هزینه مالیاتشون رو مشخص کنن و گزینه‌ای برای تامین مالی پروژه‌های خارجی وجود نداره. شکریا برادوس، پژوهشگر امنیت بین‌الملل و سیاست خارجی از واشنگتن با ماست. خانم برادوس، این چه تصویری به ما میده در مورد رویکردی که در مورد حمایت‌های به خصوص مالی داره جمهوری اسلامی از گروه‌های نیابتیش، به خصوص حزب الله که به شدت هم تضعیف شدن در این 1.5 سال گذشته؟ هم حزب الله هم جمهوری اسلامی هر دو در به نظر من بدترین شرایط هم سیاسی هم اقتصادی قرار دارند. جمهوری اسلامی متفاوت از 2006 که بخواد دوباره برگرده به حزب الله کمک کنه برای بازسازی اون نه تنها خود گروه حزب الله بلکه طرفداران حزب الله و اون لبنانیای شیعه طرفدار حزب الله که بخوام برای بازسازی خونه هاشون یا حقوقی که بگیرن از جمهوری اسلامی یا کرایه 1 سال خونهشون از جمهوری اسلامی بگیرن، این شرایطی که الان جمهوری اسلامی درش قرار داره نمیتونه اون پول رو برسونه به حزب الله و طرفدارانش که بتونه اون بازسازی، اون حمایت مادی رو انجام بده. جدا از این که خب میدونیم قرار کمک‌هایی بشه، چیزی که دبیرکل حزب الله در موردش صحبت کرده و در ایران این ریاکشن عکس العملی که مردم نشون میدن جمهوری اسلامی از نظر اقتصادی در داخل شکست خورده و موقعیت ایران با موقعیت 2006 ایران فرق میکنه. الان هم مذاکراتی با آمریکا در کار نیست و تحریم‌هایی برداشته نمیشه و فشار اقتصادی، قیمت دلار در ایران، تمام این شرایط به ما میگه خب فشار مردم در داخل ایران بر جمهوری اسلامی که بخواد این کمک‌هایی رو انجام بده بیشتر شده، چون آگاهی مردم هم نسبت به اون ایدئولوژی، نسبت به اون کمک‌هایی که جمهوری اسلامی میفرسته برای لبنان هم بیشتر شده و غیر از بجز این هم به نظر من اون نتیجه اون سیاست جمهوری اسلامی رو هم داریم می‌بینید در سیاست خارجه. خب شما در تمام کشورها سعی می‌کنن در کشورهای دیگه سرمایه‌گذاری کنن، از گروه‌هایی حمایت کنن، از گروه‌هایی در حکومت‌های مختلف حمایت کنن. مثلا کشور اروپایی میان در لبنان از مسیحی، مثلا فرانسه از مسیحی‌ها حمایت میکنه، یا عربستان و قطر میان از گروه‌های سنی در لبنان حمایت میکنن. برای چه هدفی؟ برای منافع ملی خودشون که بتونن قدرت خودشون جا داشته باشن و اینجا منافع ملیه که سیاست خارجی این کشور تعیین میکنه. ولی در مورد جمهوری اسلامی این ایدئولوژی بوده که کار کرده و مردم میبینن بعد این همه سرمایه‌گذاری چه در لبنان چه در سوریه میبینن که شکست خورده و به هیچ نتیجه نرسیدن، که هیچ فشارهای اقتصادی برای مردم بیشتر شده. برای همین هم هست به نظر من
این موقعیتی که الان حزب الله درش قرار داره، شما تصاویری که نشون میدید اون تشییع جنازه حسن نصرالله، این فقط برای این تاکتیکیه که جمهوری اسلامی همیشه استفاده کرده که نشون بده هنوز هم قدرت داره، چیزهایی که خب ایرانی‌ها بهتر از هر مردمی در منطقه میدونن که جمهوری اسلامی از تشییع جنازه ها، مراسم سالگرد 22 بهمن، این مراسم آوردن مردم به داخل خیابان‌ها برای نشان دادن قدرت، یکی از اکت‌های نشان دادن قدرت هست، همیشه استفاده کرده، ولی مقطعی و محدود، چون که این حقیقت زندگی روزانه مردمه که نشون میده تا چه حدی این حکومت قدرتمنده. و در لبنان این حقیقتی که چقدر لبنانی‌ها میتونن خونه‌های خودشون بازسازی کنن و حزب الله میتونه به طرفدارانش کمک کنه در بازسازی و برگردوندن اونها به خونه‌هاشون، اینجاست که در نهایت نشون میده که چقدر جمهوری اسلامی میتونه اون قدرت حزب الله رو بازسازی کنه و برای جمهوری اسلامی در ایران هم که داستان دیگری است. به نظر میسه که تا اندازه زیادی مشکل لوجستیکی هم الان دارن. اینطور نیست؟ از یه طرف می‌بینیم که پروازهای ایران به راحتی در فرودگاه‌های لبنان، در فرودگاه بیروت فرود نمیتونن بیان، از طرف دیگه سوریه رو از دست دادن، یعنی مرز زمینی وجود نداره. حالا بحث لوجستیکی هم بذاریم کنار، فشارهای آمریکا داره بیشتر میشه. حرف از اینه که صادرات نفت ایران رو به 10% وضعیت فعلی برسونن که طبیعتاً دلار کافی هم نخواهند داشت برای کمک رسوندن به گروهی مثل حزب الله. چیزی که در مورد جمهوری اسلامی داریم می‌بینیم به نظر من یه حالتی خفه کردن جمهوری اسلامی در داخل خود ایران هست. در مورد کمک‌هایی که می‌خواد به گروه‌های شبه نظامی مثل حزب الله بفرسته که خب همونطور که گفتید نمی‌تونه کمک‌های لوجستیکی انجام بده. در مورد حزب الله در داخل لبنان، در خاورمیانه، همیشه وقتی گروه‌های میلیشیایی صاحب هم پول هستن هم قدرت نظامی دارن، بیشتر اون ترسی رو که ایجاد می‌کنن در مقابل مردم از اون ترس که احترام رو یا اون ترسی که باعث میشه این مردم ساکت باشن در مقابلشون. کلمه احترام استفاده نکنم، کلمه ساکت بودن یا صداشون در نمیاد از ترس جونشون بوده. وقتی که حزب الله یواش یواش اون کمک‌های لوجستیکی رو نداشته باشه، اون پول رو برای بازسازی نداشته باشه و شرایطی که وجود داره باید خلع سلاح بشه، این حمایت حزب الله در داخل هم کمتر خواهد شد در داخل لبنان و طرفداراش مطمئنا گروه‌های شیعی به نظر من به وجود خواهد اومد، چون که ساختار بافت جمعیتی لبنان این گونه است که باید گروه‌های شیعی در قدرت باشن و طرفداران و واقعیت جامعه لبنان نمیشه انکار کرد و برای حل این واقعیت جامعه به نظر من گروه‌های شیعی دیگری به عرصه سیاست لبنان وارد خواهند شد و حزب الله مجبور وارد پروسه سیاسی بشه تا نظامی، تا بتونه از مرگ سیاسیش، مرگ نظامیش که با کشتن حسن نصرالله فرماندهاش که داریم پایانش رو می‌بینیم، ولی برای مرگ سیاسی خودش به نظر من الان داره تخلا میکنه، داره تلاش میکنه مرگ سیاسی رو نبینه. در مورد جمهوری اسلامی شکستایی که در منطقه خورده الان به جز لبنان و سوریه، شما فقط به عراق دقت کنید که عراقی که شده بود خیاط خلوت جمهوری اسلامی برای حتی استفاده از بودجه عراق برای سیاست‌های جمهوری اسلامی در منطقه و بانک‌های عراق برای دور زدن تحریم‌ها، تماماً دولت ترامپ داره فشارها رو بر بانک‌های عراق، بانک‌هایی که جدیداً دوباره تحریم شدن، فشار بر دولت عراق برای اینکه نخوان حتی گاز ایران رو بگیرن، یعنی تمام عراق رو هم دارن از زیر چنبره جمهوری اسلامی دارن خارج میکنن. گروه‌های میلیشیایی عراق الان نگران اینن که چطور میتونن در قدرت بمانن، قدرتی که خب هر از این گروه‌های میلیشیایی قدرتی دارن که آماده نیستن این قدرت رو به خاطر خامنه‌ای، به خاطر ایران از دست بدن. و اینجاست که من در اول صحبتم گفتم سعی میکنن که جمهوری اسلامی رو در ایران خفه کنن و اونجا میمونه فشارهای داخلی که به خامنه‌ای وارد میشه و نتیجه اون فشارهای داخلی و اون سیاستی که خامنه‌ای میخواد اجرا کنه، آیا میخواد یک نرمش نشون بده که حفظ نظام رو و ماندن جمهوری اسلامی در ایران رو تثبیت کنه، یا اینکه یک نرمش نشان نده و با واقعیتایی که هست مواجه خواهد شد، که یکی از این هم واقعیت‌ها به نظر من همون حمله‌های نظامی که امکانش وجود داره به مرکز هسته جمهوری اسلامی ایران هست. ممنونم از شما. شکریا برادوس، پژوهشگر امنیت بین الملل و سیاست خارجی از واشنگتن با ما. باورش سخته ولی 3 سال از یورش روسیه به اوکراین میگذره. راهپیمایی الان در میدان ترافالگار لندن در جریان در این 3مین سالگرد آغاز تهاجم تمام‌عیار روسیه به اوکراین که الان با روی کار آمدن آقای ترامپ و صحبت از احتمال آتش بس و چانه‌زنی با روسیه نگرانی‌هایی رو به خصوص در اروپا برانگیخته. همونطور که می‌بینید جمعیت زیادی در محل گرد اومدن با پرچم‌های اوکراین و بعضی پرچم‌های دیگر اروپایی. با همین تصاویر برنامه رو به پایان می‌بریم.